عملیات در سوریه کشتن به بحر انداخته می شود. در این باره تلویزیون CNN با استناد به دو نماینده پنتاگون خبر داد. مشاور امنیت ملی ایالات متحده آمریکا رابرت اوبراین روز یکشنبه در صحبت با تلویزیون NBC گفت جسد بغدادی به مانند جسد اسامه بن لادن در بحر دفن می شود. این اصول دفن به خاطر آن انتخاب شده است که قبر آنها به زیارتگاه تبدیل نیابد. تفصیلات این موضوع را در برنامه اخبار بررسی خواهیم کرد. کارمندان آژانسی مبارزه با کروپسیا در تاجیکستان از دخل ناپذیری نسبی برخوردار شدند. بر اساس تغییرات نو که از سوی پارلمان قبول شد، از این به بعد کارمندان آژانسی مبارزه با کروپسیا را تنها در وقتی صادر کرده جنایت دستگیر و مالکیتشان را تفتیش کردن ممکن است. مقامات گفتند هدف از این کار پیشگیری از دخالت زیاد به کار ماموران آژانسی است، اما تحلیلگران این را نتیجه رقابت میان نهادها می‌خوانند. در برنامه اخبار در این باره به تفصیل خواهیم گفت. در شهر الماتای قزاقستان ملاقات رهبران اداره‌های عدلیه، زندان‌ها و مؤسسه‌های اصلاحی کشورهای آسیای میانه و بریتانیا، آلمان، پولشا جریان دارد. این نشست تا 31 اکتبر ادامه می‌کند. مسئولان زندان‌های تاجیکستان نیز در این همایش شرکت دارند و در آن راه‌های جزای مجرمان بدون زندان کردن آنها را بررسی دارند. کمتر کردن باشندگان زندان‌ها نیز از مسئله‌هایی است که مسئولان بررسی می‌کنند. همکاران ما نیز در این نشست حضور داشتند. با مسئولان زندان‌های تاجیکستان هم صحبت شدند. تفصیلات همایش زندانبان‌ها را در شهر الماتا در برنامه اخبار برایتان خواهم گفت. برگزیت باز به تأخیر افتاد. اتحاد اروپا راضی شد که خارجشوی بریتانیا را از سازمان مذکور تا 31 ژانویه سال 2020 به تأخیر گذارد. در این باره دونالد توسک رهبر شورای اتحاد اروپا خبر داد. بوریس جانسون سروزیر بریتانیا مخالف تمدید مهلت خارجشوی کشورش از اتحاد بود، اما پارلمان بریتانیا با چنین شیوهی خارجشوی ضدیت کرد و سروزیر را وادار ساخت که تمدید مهلت را درخواست کند. کی بالاخره بریتانیا از اتحاد اروپا خارج می شود و این برای اروپا چه معنا خواهد داشت؟ در برنامه اخبار بررسی میکنیم. دسته منتخبی نورسان تاجیکستان در اولین بازیش در قهرمانی فوتبال جهان 2019 در برزیل منتخب نورسان کامرون را با حساب 1-0 شکست داد. این بازی 28 اکتبر در شهر کاریاساکی برزیل برگزار شد. نیمه اول این بازی پرشدت و شوق‌آور بدون گل خاتمه یافت. در ابتدای نیمه دوم دیدار در دقیقه 51 نیم حمایتگر شریف بک رحمتوف توپ را از جریمه 11 متری یا پنالتی به هدف رساند. همین طریق منتخب نورسان تاجیکستان برنده مدال‌های نقره قهرمانی آسیا با منتخب نورسان کامرون قهرمان افریقا با حساب 1-0 غالب آمد و 3 امتیاز به دست آورد. در برنامه امروز شارح ورزش رادیو آزادی نرزالله لطیف جزئیات این پیروزی و شانس من بعده دسته منتخب نورسان تاجیکستان در قهرمانی فوتبال جهان 2019 را توضیح خواهد داد. بیننده ارجمند، ما هر لحظه خبر و حادثه های تاجیکستان و جهان را پیگیری میکنیم و اگر در این فاصله وقت حادثه و یا نوگانی دیگری رخ داد حتما شما را در برنامه اخبار با آن آشنا میسازیم تا کمتر از 3 ساعت دیگر ما را در پخش زنده در صحیفه آزادی ویدیو در شبکه اجتماعی یوتیوب و هم صحیفه های رادیو آزادی در فیسبوک و ادنا کلاسیکی همراهی کنید.